بسم الله الرحمن الرحیم سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزیز الحکیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. آنچه در آسمان ها و آنچه در زمین است خدا را از هر عیب و نقصی پاک و منزه می شمارد. اوست که شکست ناپذیر و حکیم است. یا ایها الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. ای مسلمانان، چرا چیزی را میگویید که بدان عمل نمی کنید؟ کبر مقتا عند الله ان تقولوا ما لا تفعلون. نزد خدا سخت نفرت انگیز است که چیزی را بگویید که عمل نمی کنید. ان الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. خداوند کسانی را که صف در صف همچون دژی مستحکم در راه او می جنگند دوست دارد. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ لِمَ تُؤْذُونَنِي وَقَدْ تَعْلَمُونَ أَنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ فَلَمَّا زَاغُوا أَزَاغَ اللَّهُ قُلُوبَهُمْ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْفَاسِقِينَ. زمانی را یاد کن که موسی به قومش گفت ای قوم من، چرا مرا اذیت می کنید حالان که به خوبی می دانید که من پیامبر خدا نزد شما هستم؟ پس هنگامی که با اصرار بر خلافکاری از حق منحرف شدند خدا نیز دلهایشان را منحرف کرد، زیرا خداوند نافرمانان را هدایت نمی کند. وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاةِ وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِ اسْمُهُ أَحْمَدُ. فَلَمَّا جَاءَهُم بِالْبَيِّنَاتِ قَالُوا هَذَا سِحْرٌ مُبِينٌ. زمانی را یاد کن که عیسی پسر مریم گفت ای بنی اسرائیل، من فرستاده خدا نزد شما هستم، در حالی که تورات را که پیش از من آمده تصدیق می کنم و شما را به پیامبری که پس از من خواهد آمد و نامش احمد است بشارت می دهم. پس از آن که معجزات و دلایل روشن خود را برایشان آورد گفتند اینها جادویی آشکار است. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ وَهُوَ يُدْعَى إِلَى الْإِسْلَامِ والله لا يهدي القوم الظالمین. چه کسی ستمکارتر است از آن که به خدا دروغ بندد در حالی که به تسلیم شدن در برابر خدا دعوت می شود؟ خداوند افراد ستمکار را هدایت نمی کند. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. میخواهند با فوت دهانهایشان نور خدا را خاموش کنند، حالان که خداوند نورش را کامل خواهد کرد هرچند کافران خوش نداشته باشند. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. او کسی است که پیامبرش را همراه با هدایت و دین حق فرستاد تا آن را بر همه ادیان پیروز کند، هرچند مشرکان
خوش نداشته باشند. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم. ای مسلمانان، آیا شما را به تجارتی راهنمایی کنم که شما را از عذابی دردناک میرهاند؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. به خدا و پیامبرش ایمان آورید و با اموال و جانهایتان در راه خدا سخت بکوشید. اگر می‌دانستید می‌فهمیدید که این برایتان بهتر است. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم. به این توصیه عمل کنید تا خدا گناهانتان را بیامرزد و شما را در باغ‌های از بهشت وارد کند که از زیر درختان آن نهرها جاری است و همچنین در خانه‌های لذت بخش و نیکو وارد کند که در باغ‌های از بهشت قرار دارد که برای اقامت همیشگی است. این نجات و پیروزی بزرگ است. و اخرى تحبونها نصر من الله وفتح قریب وبشر المؤمنین. و نعمت دیگری نیز به شما خواهد داد که آن را دوست می‌دارید، یعنی یاری و کمکی از جانب خدا و پیروزی نزدیک. به مؤمنان بشارت بده. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. ای مسلمانان، یاران دین و پیامبر خدا باشید، همانطور که عیسی پسر مریم به حواریون گفت یاران من که به سوی خدا در حال حرکتند چه کسانی هستند؟ حواریون گفتند ما یاوران دین خدا هستیم. آنگاه گروهی از بنی اسرائیل ایمان آوردند و گروهی کفر ورزیدند. پس ما مؤمنان را بر ضد دشمنانشان نیرومند کردیم و غلبه دادیم. در نتیجه پیروز شدند.